چیزی برای خوردن داری؟ خیلی گشنمه. تخم مرغ، گوشت، برنج، سبزی، هر چی سفارش بدی برات میاری. ولی من پول ندارم. خیلی هم گرسنم. بچه بله داداش یوسف. پسرم اینو ببر و یه شکم سیر بهش غذا بده. بیا. سنا. بله. دخترم نمیدونم چرا دلم شور میزنه. نمیدونم چرا. حس میکنم احمد توی یه درد سره. واسه همین خبری ازش نیست. خب ممکنه شمارمون حفظ نباشه. نه دخترم، این ممکن نیست. اون تو درد سره. حالش خوب نیست. پسرم حالش خوب نیست. من باید برم پاکستان. میخوام برم پاکستان دخترم. سنا دخترم، منو هر جور شده بفرست پاکستان. حال پسرم خوب نیست. هر جور شده میخوام برم پیش پسرم. حتما پیشت میام. به زودی میام. آره میام. حتما. این حق و زحمه از هم پاشیدن زندگیم بود. برید با این بلیط بخرید و باشین بریم پاکستان. ای داداش، اگه غذاتو خوردی تختو خالی کن. ای بابا این که تب خیلی شدیدی داره. داداش یوسف. اون تب خیلی شدیدی داره. کی؟ باشه میا. سلام علیکم. علیکی سلام. شما برای فقیر فقرا غذا پخش میکنی داره؟ نه خیر پسرم، خدا این کارو میکنه. من کجا این همه قدرت دارم که به خلق خدا بخوام غذا بدم؟ بدون شک این صدقه برای همسر و بچه‌مه که قراره به دنیا بیاد. بفرمایید. اجرت با خدا. خداوند نذری که دادی رو قبول کنه. آمین. خداحافظ. آقا اینو بخر. هر چقدر پول خواستی بده. آره؟ اینو ببین. برای منه؟ آره؟ عرفان خیلی خوشگلن، ممنونم. قابلتون نداره. ازش خوشت اومد؟ خوشم اومد. عرفان از کجا فهمیدی من گل خیلی دوست دارم؟ خب من آدم خیلی باهوشیم. پسرم پاشو
باشو، آفرین. حمید پسرم براش یه لیوان آب بیار. به جون پسرم، سریع بیا بخور. پسرم آشنایی، خانواده‌ای داری که شماره تماسشو بدی که بهش زنگ بزنم و بگم حالت خوب نیست؟ اگه کسی رو داشتم که به این وضع نمی افتاد. از قیافت معلومه که آدم باسواد و با خانواده‌ای هستی. برای سیر کردن شکمم غذا ندارم. سقفی هم برای خوابیدن ندارم. سواد به چه دردم میخوره؟ میخوای اینجا کار کنی؟ خب تحصیل و سوادت به درد کار من میخوری. حساب کتاب رستوران میتونه دستت باشه. میخوای کار کنی؟ ولی خب من کجا بمونم؟ نگران جا نباش. زن و بچه‌م تو روستا. من تنها زندگی میکنم. میتونی خونه من بمونی. پسرم نگران نباش. من ازت اجاره نمیگیرم. حمید پسرم یه چای داغ براش بیار. یه چایی هم برای من. بفرمایین چایتون. سنا، اینو بگیر، ببرش. چی شد؟ تصمیم رفتنتون به پاکستان عوض شد؟ سنا، دلم نمیاد این پولو برای خودم خرج کنم. این پولا سهم من نیست. اینا سهم توه. این سهمم نیست، مهریمه. میدونین که این پولا سند نابود شدن زندگی منه. این حرفو نزن سنا، این حرفو نزن. قلبم آتیش میگیره، جیگرم میسوزه. این حرفو نزن. بیا اینا رو پیش خودت نگه دار. من که دلم میخواد دم در خونه وحید برم و این کاغذ پاره ها رو آتیش بزنم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.